भी तो मैं नहीं है मेरे हमनवा चाहते हैं दरमियां फिर भी क्यों है दूरियां ये मुझे तो पता ये इश्क क्यों बेहाल है उलझा हुआ एक जाल है हाँ ये जिंदगी کجا رفته بودی؟ خالد تو حرفمو باور کنی یا نه؟ این خونه جن زده است. ماریا بیچاره یه زجری کشید که چی بهت بگم من. ماریا چی شده؟ الان کجاست؟ همین الان حمیده اومد بردتش بیمارستان. همه ی بدنش کبود شده بود خالد. از دهنش کف بیرون می اومد. اون بچه رو انقدر محکم با طناب بسته بودن که جلوی من اون بچه داشت پر میشد و در بسته بود و هیچ کاری نمیتونستم بکنم من. از دست تو شیده. این چه حرفای مزخرف و چرت و پرتیه؟ میگه آخه چطور ممکنه؟ تو هنوزم باور نمی کنی یعنی؟ همین الان رفتم از همه پرسیدم. شیرینی فروش، سبزی فروش و توشویی از تک تک بچه‌های محل پرسیدم. همشون قسم خوردن و گفتن این خونه جن داره خالد. اینجا رو از جنه تسخیر کرده. بعد تو همچین چیز مهمی رو از من مخفی کردی. برای چی باید ازت چیزی رو مخفی کنم؟ برای چی نگم آخه؟ یه کیس اوکازیون بود منم خریدمش دیگه. الان تو خودت ببین. یکم فکر کن. همچین خونه شیکی انقدر پر نور دلباز و با این قیمتی که خریدیم با این پول نصف اینجا رو نمیتونستیم بگیریم آخه. خب معلومه جایی رو که جن و پریا تسخیر کردن اون خونه رو به هر مبلغی فقط میخوان رد کنن دیگه. شیده تو هم عقل نداری که این موضوع نفهمیدیم. بس خاله من همین فردا صبح فؤادو برمیدارم و از اینجا میرم بدون تو حتی. کجا میخوای بری؟ همونجا محله قبلی خودمون. پس کجا؟ آها برو محله قبلی. اونجا نه کسی محلت میذاره نه کسی میخواد ببینتت. تو همین خونه جن زدت بگیر بشین. من دیگه اینجا نمیمونم. خب آخه مگه چی شده؟ من که اینجا چیزی ندیدم. آخه برای چی باید باور کنم؟ خالد جلوی خودت ظرف شیرینی خالی شد. در بسته شده بود. قرمه هم که خود به خود پخته شده بود دیگه. این اتفاقا اصلا برات کافی نیستن خالد؟ همه اینا رو تو دیدی. تویی که داری میگی. من نه چیزی دیدم نمیتونم اینا رو باور کنم. باشه بابا باور نکن. دارم بهت میگم تو همین خونه جن زدت بمون. من با فؤاد از این خونه میریم. تو بمون. من دیگه نمیخوام اینجا باشم. باشه بابا حالا فردا یه کاریش میکنیم. الان غذامو بیار. از صبح فقط یه صبحونه خوردم. خیلی گشتمه. من تنها نمیرم اونجا. نمیرم آشپزخونه. تو هم با من باید بیای. چه بدبختی گیر افتادیم ما. دکترم گفت چقدر فرصت دارم. دکترا برن به جهنم. ما برای درمان میبریمت پیش متخصصه خیلی خوب. نه خواهر نمیخواد الکی به من دلداری بدی. خودم میدونم که از درون چقدر ضعیف شدم. خودم شک داشتم. دکترها فقط مطمئنم کردن. من خیلی وقت ندارم. خواهر این حرفا رو نزن. من به جز تو هیچ کسی تو این دنیا ندارم. خواهرت چطوری تنهایی زندگی کنه؟ بهم قول بده من تنها نمیذاری بری. چرا مثل بچه ها حرف میزنی؟ تو خیلی قوی هستی. باید مثل کوه باشی. کار پدرجانو باید تو ادامه بدی. بهم قول بده. الان تو باید بشی حضرت بیبی. نه خواهر من نمیتونم این مسئولیت رو به عهده بگیرم.
آخه چه حرفایی داری میزنی؟ ها؟ همچین لقب بزرگی دارم بهت میدم. تو خواهر کوچیک منی. خودت خیلی خوب میدونی هر کسی یه فرصتی داره خواهر. وقتی یکی باید بره یعنی باید بره دیگه. موقعش برسه نمیتونه وایسه. تو باید یه حضرت بیبی بهتر بشی تا پدر جانمون بتونه که به دختراش افتخار کنه. قول بده خواهر، تو هیچ وقت دست از این کار نمیکشی. هیچ وقت گمراه نمیشی. قول بده خواهر. جهان آرا، قول بده. تو رو خدا قول بده جهان آرا. خودت هم بیا بشین، یکم بخور دیگه. نه خالد، اصلا میلم نمیکشه چیزی بخورم. همه ی حواسم پیش اون دختر است، معلوم نیست اصلا حالش چطوره. حمیده هم که اصلا گوشیشو جواب نمیده. نمیدونم چرا نمیتونم قبول کنم، باورم نمیشه. برای چی حرفمو باور نمی کنی خالد؟ دارم راست میگم. من نمیگم داری دروغ میگی، ممکنه خیالاتی شده باشی. فؤاد مامان عجله دارم، چی کار داری؟ چیزی رو که میخوام بگم از اینم مهمتره پسرم. بگین چی شده.
نمیدونم تو متوجه شدی یا اینکه نه، اما این خونه جن زده است پسرم. چی دارین میگین مامان؟ ببین پسرم، تو این خونه جن و پریه. خبر داری امروز چی سر ماریا اومده اصلا؟ ماریا هر چیش که شده هیچ علاقه ای ندارم بشنوم. لطفاً دیرم شده، میشه برم؟ چی شده فؤاد؟ اون دختر خاله توه. چجوری میتونی اینقدر سنگ دل شده باشی؟ مامان اون از بچگی فیلم بازی میکرد، من میشناسمش، شما نمیشناسیدش. لطفاً به حال خودش بذارین بره. فؤاد، من با چشمای خودم دیدم. اون بیچاره رو نشونده بودن رو صندلی، با طناب بسته بودنش. همه ی بدنش کبود شده بود. خب من چی کار کنم؟ فقط وسایلتو جمع کن و ما از اینجا میریم دیگه. بابا این کجا داریم میریم؟ یه جایی میریم دیگه. تو وسایلتو جمع کن بریم. شما برو، ولی من اینجا راحتم، خوشم، آرامش دارم، هیچ جام نمیام. خاله تو چرا هیچی نمیگی بهش آخه؟ چرا ساکت نشستی؟ چی بگم آخه؟ بزرگ شده، میدونه برای زندگیش چه تصمیمی بگیره، از پسش برمیاد، خودش عاقل ناسلامتی. من چی بهش بگم؟ بعد از دیدن این اتفاقات چجوری تنها بذارمش و من از این خونه برم؟ اینم باید با همون بیاد. یه لحظه. بهش بگو وسایلشو جمع کنه. یه لحظه. شما رو تا هر جا میخواین برین، جلوتون رو نمیگیرم، ولی من از اینجا جم نمیخورم. فؤاد باید با همون بیای پسرم. من با خودم میبرمت از اینجا. فؤاد، خاله تو چرا هیچی نمیگی آخه؟ تو بهش بگو. بهش چی بگم؟ چی بگم ها؟ بهش بگم اتفاقی که برای ماریا افتاده کار جن و پریاس؟ آره اینو میخوای؟ بگم اینجا اجنه زندگی میکنن که من ندیدمشون؟ بهش بگم اینجا یه خبرایی هست که من هیچ نشونه ای ازش ندیدم؟ شورشو در آوردی بابا. دعا کن من بمیرم دلنواز، چون این زنجیرها وقتی باز میشن که من مرده باشم. حضرت بیبی خدا نکنه، خدا بهتون عمر طولانی بده. من هیچ وقت نمیخواستم شما چیزیتون بشه، ولی تو رو خدا الان منو آزاد کنید، این زنجیرها رو باز کنید. آقا خیلی نگران شده، میخوام برم ببینمش. برای اینکه این داستان لیلی و مجنون رو تموم کنم زنجیرت کردم. چقدر گفته بودم ازدواجت واقعی نیست، فیلمه. تو چی کار کردی؟ یه جن هستی و حماقت کردی رفتی با یه انسان. من بهتون قول میدم همه عمرم کنیزتون بمونم، همونطور که برای حضرت سلیمان بودم. منو آزاد کنی، خواهش میکنم حضرت بیبی. اونو که میمونی. جهانآرا راضی شده. بعد از من اون دعای تسخیر کردن تو میخونه. تو باید همه ی عمرت غلامی خانواده منو کنی. در باز کن، باید بیام تو. آقا اومده. آره حضرت بیبی، منو آزاد کنین، میخوام برم ببینمش. یه بار میخوام ببینمش. اینطوری اسیر باشم و خیلی نگران میشه. منو آزاد کنین، اومدنمو بهش نگفتم. جهانآرا، جهانآرا برو ببین کی در میزنه. اگه همون مجنونه درو باز نکن. در باز کن، باید بیام تو.
حضرت بیبی الان دارن دعا میخونن، نمیتونین بیاین داخل. من علاقه‌ای به حضرت بیبیس ندارم، میخوام دلنواز رو ببینم. درو باز کن. اینجا هیچ دلنوازی زندگی نمیکنه آقا فؤاد. شما هم لطفاً از اینجا برید. دلنواز زن منه، منم امروز تا نبینمش جایی نمیرم. درو باز کن. کسی نیست؟ درو باز کنین. جهانارا، اون زنگو قطعش کن. خودش میره. برو. کارن عزیزم برم خونه. از کی اینجا؟ کارن برم خونه دیگه. میخوای بری خونه چی کار کنی؟ 2 فصل با هم میخونیم دیگه، با هم درس میخونیم، فردا صبحم با هم میریم. بابا مامانم پدرمو در میاره. نه خیرم، من خودم با مامانت حرف میزنم. آره دخترم، بمون دیگه. منم دارم میرم طلا فروشی. یکم دیگه میام، یه چیزی براتون درست میکنم بخورید. چشم خاله، شما میگید دیگه میمونه. پس وایسا دیگه، 1 ساعت دیگه برمیگردم. باشه؟ مراقب باش. در قفل کن. باشه مامان. خداحافظ دخترا. خداحافظ. فکر کنم دلیل موندن من یه چیز دیگه است کارن. میخوام کل قضیه رو برام تعریف کنی. کدوم قضیه؟ برای چی رفتی مزار؟ برای آوردن این نخ؟ این خوابت موضوعش چیه؟ همه چی رو بهم بگو کارن. خیلی نگرانم خواهر. این پسره آدمی نیست که ساکت بمونه. حالا همش میاد آبرو ریزی میکنه. معلوم نیست این دلنواز ما رو تو چه مصیبتی انداخته. خواهر ما باید حرف دلنواز رو گوش کنیم. اون شما رو تنها نمیذاره جایی بره. خودش قول داده همه عمرش غلام ما میمونه. لطفاً. خواهر تو چرا مثل بچه ها حرف میزنی؟ اصلا خبر داری؟ هیچ وقت جن تسخیر کردی؟ خواهر وقتی 40 روز برای تسخیر جن چله بگیری، اون وقت اون جن از همین دروغا میبافه. یه جوری هم میگه که فکر میکنی داره راست میگه. بیشتر از آدم و دروغای کوچیک و بزرگ بهت میگن. بعدش دیگه همه اعتبارت میره پیش همه. من الان به یه چیز دیگه فکر میکنم دیگه، چون خیلی ضعیف شدم. دلنواز میتونه خودشو آزاد کنه. حتی میتونه با همون دشمن شه. پس ما چی کار کنیم؟ اون که دست بردار نیست، همش میاد اینجا. ما هم که نمیتونیم دلنواز رو پنهان کنیم. اون همینجا زندگی میکنه. اگه یه وقت رفت پیش پلیس چی؟ آخه پلیس کجا بود این وسط؟ تو هم چه حرفایی میزنی یا ساده ای؟ پلیس میخواد چی کار کنه؟ یه جنو برای انسان بیاد بگیره؟
فکر میکنن دیوونه است. تو مهمترین چیزو یادت رفته. دلنواز تا من بهش اجازه ندم نمیتونه جلوی کسی ظاهر شه. شاید راه نجاتمون همینه خواهر. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. دلنواز. آقا میبینی این آدما منو اسیرم کردن. من نمیتونم هیچ کاری کنم. دستامو بستن، پاهامو بستن. تا حضرت بیبی زنده است من نمیتونم از این زنجیر نجات پیدا کنم. دلنواز، من یه کاری کنم. من میتونم کاری کنم. هیچ کاری نمیتونی بکنی آقا. هیچی. ما باید فقط منتظر باشیم. منتظر؟ چرا منتظر؟ منتظر مرگ من، چون تا قبل از اون این زنجیر باز نمیشه. شما که میگفتین دلنوازی نیست. این کیه؟ غلام من، یه جنزاده. انسان نیست که به همه معرفیش کنم. زن منه. با هم عروسی کردیم. شما هم تو عروسی من بودین. اون ازدواج ارزشی نداشت. اون یه فیلم بود. خودت بگو، عقلتو به کار بنداز. چطوری یه انسان میتونه با یه جن ازدواج کنه؟ امروز بهت یه مشاوره رایگان میدم. برو و زندگی تو از اول شروع کن و اینم فراموش کن. حضرت بیبی راست میگن آقا. از اینجا برو. نه دلنواز، چطوری میتونم تنهات بذارم برم؟ اینا رو باز میکنم. بازم تلاش کن. یه طلسمه. کلی دعا خوندم. هیچ که نمیتونه بازش کنه. نه تبر، نه چاقو، نه مقراض. دیگه هر طور میلته. اب نداره. بالاخره یه راهی برای جادوی سیاهت هست. منم پیداش میکنم و برمیگردم. قول میدم. خدا حافظ. با هر نفس دعا میکنی که حضرت بیبیت زودتر بمیره، نه؟ و راحت شی. خدا نکنه حضرت بیبی. من فقط دعا میکنم خدا دلتون رو نرم کنه و سایه شما همیشه رو سر من و حضرت بیبی به سلامت باشه. عمرتون طولانی باشه. دلنواز، کاش که میتونستم حرفاتو باور کنم. اون روی واقعی تو وقتی فهمیدم که تسخیرت کردم. گریه و زاریت هیچ اثری روم نداره. الانم خیلی حرف نزن. میتونم دعاهامو بخونم. دعای ساکت کردن تو برام هیچ کاری نداره.
بعدن اگه یک کلمه بگی برای همه عمرت ساکتت میکنم. ساکت ساکت. بگو ببینم خوشگله. ببینی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه شو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. کجا رفته بودی پسرم؟ من منتظرت بودم. مامان انقدر منو سینجیم نکن. سینجیمت نمی کنم که پسرم، فقط میخوام متوجه بشی عزیز دلم. اینجا این خونه خوب نیست. سعی کن حرفمو بفهمی پسرم. ندیدی ماریا چه حالی داشت آخه؟ اون طفلکی. دلنواز کار خیلی خوبی با ماریا کرد. خیلی خوب. اون کیه که تو مسائل شخصی من نظر بده؟ چی داری میگی پسرم؟ مامان هیچ زنی برای شوهرش رقیب و تحمل نمیکنه. دلنواز زن منه. ای خدا، چرا داری مثل دیوونه ها حرف میزنی آخه؟ تو چرا اینجوری شدی فا؟ دیوونه نشدم، حواسم جمعه. خیلی هم جمعه، نمیبینی؟ خیلی هم خوبم. شما چی فکر کردی؟ این خونه ای که اومدی توش برای باباست؟ نه، بابا صاحب این خونه نیست. دلنواز صاحبه. همه یه درای این خونه، همه یه گوشهاش برای دلنوازه. منم برای دلنوازم. اینو ببینی؟ دستبندو میبینی؟ این نشونه یه ازدواجه. دلنواز عروستونه، یه جنزاده. فؤاد، از این فکرای خام نکنین. این خونه برای دلنوازه. دلنواز صاحب این خونه است. منم واسه اونم. ای خدا، بچم چه شده آخه؟ وقتی فؤاد توی زندگی من نیست، پس واسه چی اون درویشه همش میاد پیشم؟ از بس بهش فکر میکنی. بعدم اونو تو خواب دیدی، تو واقعیت که ندیدیش. اون خواب نبود، واقعیت بود. من تو زندگیم هیچ وقت تو اون مزار نرفته بودم، ولی وقتی که رفتم اونجا هر گوشه اونجا رو کامل میشناختم. آره، مثل همون نخی که اونجا بسته شده بود. من هیچ وقت ندیده بودمش، ولی تو از قبل در موردش میدونستی. بهم بگو که الان چطوری اون نخو به دست فؤاد برسونم. کارن، این ماه داری عروسی میکنی. اگه خاله بفهمه اونقدر ناراحت میشه که فکرش هم نمیکنی. خودم میدونم، واسه همینم دارم به تو میگم. اگه به مامانم بگم همه یه خونه رو میذاره رو سرش. خودم هم نمیدونم دیگه چی کار کنم، اعصابم خیلی خورده. اون روز با خاله بیمارستان رفته بود. یه کاری کن، زنگ بزن از اونو بپرس. اگه فؤاد مشکلی داشته باشه اونا حتما میدونن. فؤاد یه مشکلی داره. من اینو نمیفهمم. الان که اون دیگه منو فراموشم کرده، الان چه حالی داره؟ دلم میگه هرچی هست فؤاد الان تو خطره. حواست هست شیده؟ میدونی چی داری میگی؟ آخه مگه از خودم دارم میگم؟ هر چی که فؤاد گفته رو منم همونا رو دارم بهت میگم. برو خودت ازش برم بپرس. ازش چی بپرسم ها؟ برم بگم پسرم مامانت میگه پسر یکی دونمون با یه جنزاده ازدواج کرده؟ آره؟ اون جنزاده هم رفته سر رقابت با ماریا این بلا رو سرش آورده؟ اینو بپرسم؟ خالد درست فکر کن. اگه این موضوع واقعا راست باشه پسرمون تو چه مصیبت بزرگی افتاده. فؤاد پسر یکی دونمونه. باید هر طور که میتونیم از دست این جادوگر نجاتش بدیم. ای بابا، اینقدر خرافاتی بودن خوب نیست شیده. به خدا من نمیتونم این حرفا حذف کنم که این خونه جن داره.
از اون طرفم که داری میگی پسرمون با یه جن ازدواج کرده. الان یعنی چی؟ حتما فردا هم میای میگی پسرمون قرار بابای یه جن بشه. منم بابا بزرگ یه جن. هرچی که باشه خالد، اون پسر یکی یه دونمونه، باید بهش کمک کنیم. ببین شیده، نظر من الان اینه که اون مشکلش دوباره شروع شده. شاید هم دیگه داروهاشو نمیخوره. یادته که دکتر سمیر چی گفته بود؟ گفته بود اگه داروهاشو قطع کنه باز دوباره همون وضعیت روحی بهش دست میده و یه چیزایی میبینه که اصلا وجود نداره. آخه تو چه بابایی هستی؟ اون تک پسرته. چرا صداش نمی کنی خودت ازش بپرسی؟ شیده، من که الان نمیتونم بپرسم. الان داره استراحت میکنه. فردا سر فرصت بهش میگم، باشه؟ تو نظرت چیه؟ که اتفاقایی که برای ماریا افتاده روی روان اون اثر گذاشته؟ اون دیگه مشکل روحی تو و ماریاست. در مورد اجنه هم بخوایم بگیم، اونا که نزدیک من نشدن. اگرم هستن یه جایی هستن که انسانها زندگی نمی کنن. محل زندگیشون یه جای دیگه است. حالا برو بخواب، بذار منم بخوابم لطفاً. یه سره همش داری میگی اجنه، روح، پری. پس چرا من چیزی ندیدم آخه؟ ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. بالاخره یه راهی هست، یه کاریش میشه کرد که دلنواز از دست اونو نجات بدم. یعنی اون زنجیرا انقدر محکمن که هیچی روشون اثر نداره. حتما اون زنای مکار یه کاری با اون زنجیرا کردن. حتما یه کارایی بلدن انجام بدن. چطوری دلنواز رو تسخیرش کردن؟ واقعا راهی هست که این جنا رو بشه تسخیر کرد؟ چطوری از این چیزا سر در بیارم؟ چی کار کنم؟ بالاخره باید یه راهی باشه دیگه، درسته؟ باید یه راهی باشه. راهو پیداش میکنم مطمئن. مراقب خودت باش. چیزی نیست. الان زنگ میزنم به اورژانس. الو، اورژانس؟ آدرس؟ بله، آدرس رو میگم. بهادرآباد، بلوک 15، واحد شماره 12. بله. بیا پسرم، داغه. برم برای چایی هم بیارم. نه چای نمیخوام، همین بسه. چی؟ همین پراتا بسه. سلام علیکم. علیک سلام. چطوری؟ خوبم، بشین. حالتون چطوره؟ خیلی خوبم. تو چطوری پسرم؟ کوکه. ببین، میخواستم باهات حرف بزنم. با من؟ بفرمایین بگین. آخه نمیدونم حرفمو چطور شروع کنم. اونم یه همچین حرفی و پسر. بابا چی شده؟ همه چی خوبه؟ آره خوبه، اما مادرت یه مدته که خیلی برات نگرانه. مگه چی بهش گفتی فاد؟ من به مامان چی بگم آخه؟ این که مامان چرا نگرانه رو من از کجا بدونم؟ یه چیزی گفتی مثل این که بهش گفتی که یه سری اجنه هستن که با دخترشون ازدواج کردی یا میخوای ازدواج کنی، درست نمیگم؟ بابا
شما حرفای مامانو باور کردی. چیکار کنم دیگه؟ اونم همچین حرفه. نه خب تو برای چی همچین حرفی زدی؟ باشه ولی حداقل بهم بگو موضوع اصلی چیه؟ بابا هیچ موضوعی نیست. نه منو ببخشین. برای اینکه از سال مامان خلاص بشم اینا رو گفتم. پس چی؟ پسرتون دکتره، قرن 21. کی این حرفا رو باور میکنه آخه؟ من با مامان شوخی کردم، شما هم که اصلا همچین چیزی نیست. داری دروغ میگی. تو خودت گفتی که این خونه برای یه جنزاده است، بعدم اسمش دلنوازه. تو باهاش ازدواج کردی، خودت اینا رو گفتی. ماما شما هم که بابا شما بگو این خونه به نظر چطوریه؟ راستشو بهم بگو. آخه این چه سوالیه؟ بابا من این خونه رو گرفتم، معلومه خیلی خوشم اومد که اینجا رو گرفتم. دیدین؟ ما این خونه خوشگل قشنگ و بزرگ رو برای این ول کنیم بریم که مادرمون و خواهرزادش تو این خونه جن و پری دیدن، درسته؟ شما بگو. همه رو ول کنین، شما بهم بگین این همه مدت تو این خونه بودین تا حالا جن دیدین؟ نه من که اصلا همچین چیزی ندیدم. بعدشم همش دارم بهش میگم ولی حرف منو که نمیفهمه. مامانم که چی میگی مامان؟ از دست شما. باشه دیگه من باید برم، دیرم شده. صبحونه خیلی خوشمزه بود، باور کنین. جن دیدم مامان. خداحافظ. دیدی؟ اون جنه هنوز روش اثر گذاشته. چرا حرف منو نمیفهمی تو؟ بس کن دیگه، تو رو خدا بس کن. چرا نمیفهمی چقدر حرفت چرته؟ بابا اون نمیخواد با خواهرزادت ازدواج بکنه، برای چی میخوای مجبورش کنی؟ به نظر من که خودت باید بری پیش یه روانپزشک. تو هم داری از پسر دفاع میکنی؟ دست بردار دیگه، اون گفت جن هست و تو باور کردی. بسه. اینا چرا حرف منو نمیفهمن آخه؟ ای خدای بزرگ، منو از شر این اجنه نجات بده. همچی خونه یه بزرگی. الو سلام خاله جون، من کارن هستم. سلام دخترم، حالت چطوره؟ خوبم ممنون. شما چطورین؟ فؤاد چطوره؟ عزیزم چی بگم من؟ تو چه مصیبتی افتادیم. یه زندگی خوب و قشنگ و نرمال داشتم. برای اون روز عذاب وجدان دارم که فؤاد و تو رو از هم جدا کردم. چی شده خاله؟ همه چی خوبه؟ فؤاد حالش خوب نیست دخترم. یه جنزاده روش اثر گذاشته. بعدم میگه که باهاش ازدواج کرده. چی؟ چطوره حضرت بیبی؟ نگران نباش، نمردم. به این زودی هم نمیمیرم. اگرم بمیرم حساب تو رو میرسم بعد. من همچین خواهر، حالت خوب نیست. بعدن حرف میزنیم. بعدن حتما میام.
دیدی تیوی ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.